رادیوی تاجیکستان تقدیم می‌دارد. من چی گویم وصف آن عالی جناب، نیست پیغمبر ولی دارد کتاب. مثنوی معنوی مولوی، هست قرآن در زبان پهلوی. مثنوی معنوی. مثنوی معنوی. محفل ادبی با افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال الدین بلخی. صدر محفل حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. شنونده های عزیز، در خوانش گذشته از حکمت‌های مولانا بهره‌ور بودیم و عموماً مثنوی حکمت اندر حکمت است. می آییم باز بالای حکمت‌ها. حکمتی را می آرد. پادشاهان وقت صوفیان را پیش رو می شناندند تا چشمشان روشن شود. صوفیان را پیش رو موضع دهند، کاینه جانند و زاینه بهند. المؤمن مرآت المؤمن، حدیث رسول الله. و در آوردن قصه یوسف علیه السلام و ملاقات شدن یوسف علیه السلام با دوستش و توفه کردن دوستش او را آینه، مراد آن است که انسان خود را بشناسد. هر که نقص خویش را دید و شناخت، اندر استکمال خود ده اسبه تاخت. و مرتد شدن کاتب وحی به سبب آنکه پرتوی وحی بر او زد و او ظرف تنگ بود، او آن پرتو را گنجانیدن نتوانست و از او خطا برخاست. همزن از ساخی برآمد همز دین، شد عدوی مصطفی و دین بکین. و در زمان موسی علیه السلام بلعم باعور که مستجیب الدعا بود، پنجه زد بر موسی از کبر و کمال. آنچنان شد که شونی دستی تو حال. در میدان امتحان بندگی انسان حد خیش را بداند و خیش را بشناسد، چی وظیفه بر دوش دارد آن را نیز باید بداند. یک به تاریخ ابلیس نگاه کن که برای ما و تو ای بنده خاک درس عبرت است. 100,000 سال ابلیس لعین بود ز ابدال و امیر المؤمنین. پنجه زد با آدم از نازی که داشت، گشت رسوا همچو سرگین وقتی چاشت. شنونده های عزیز، اکنون می پردازیم به خواندن ادامه مثنوی معنوی. راویان عمرنیسا کزکا و نظام قاسم، شرافت عبدالنظر، خیرالله ابراهیم و بنده. نشاندن پادشاهان صوفیان عارف را پیش روی خیش تا چشمشان به دیشان روشن شود. پادشاهان را چنان عادت بود، این شنیده باشی اریادت بود. دست چپشان پهلوانان ایستند، زان که دل پهلوی چپ باشد ببند.
مشرف و اهل قلم بر دست راست، زان که علم خط و ثبت آن دست راست. صوفیان را پیش رو موضع دهند، کاینه جانند و زاینه بهند. سینه سیقلها زده در ذکر و فکر، تا پذیرد آینه دل نقش بیکر. هر که او از صلب فطرت خوب زاد، آینه در پیش او باید نهاد. عاشق آینه باشد روی خوب، صیقل جان آمد و تقوی القلوب. آمدن مهمان پیش یوسف علیه السلام و تقاضا کردن یوسف علیه السلام از او تحفه و ارمغان. آمد از آفاق یاری مهربان، یوسفی صدیق را شد مهمان. کاشنا بودند وقتی کودکی، بر وساده آشنایی متکی. یاد دادش جور اخوان و حسد، گفت کان زنجیر بود و ما اسد. آر نبود شیر را از سلسله، نیست ما را از قضای حق گله. شیر را برگردن ار زنجیر بود، بر هم از زنجیر سازان میر بود. گفت چون بودی زی زندان و زی چاه، گفت همچون در محاقو کاست ماه. در محاق هر ماهی نو گردد دوتا، نه به آخر بعد گردد بر سما. گرچه دردانه به هاون کوفتند، نور چشم و دل شد و بیند بلند. گندمی را زیر خاک انداختند، پس زی خاکش خوشه ها برساختند. بار دیگر کوفتندش زاسیا، قیمتش افزود و نان شد جانفزا. باز نان را زیر دندان کوفتند، گشت عقل و جان و فهم هوشمند. باز آن جان چون که محو عشق گشت، یوجب و زورا آمد بعد کیشت. این سخن پایان ندارد، بازگرد تا که با یوسف چی گفتان نیک مرد. بعد قصه گفتنش گفت ای فلان، هین چی آوردی تو ما را ارمغان؟ بردری یار تهی دست ای فتا، هست چون بیگندم در آسیا. حق تعالی خلق را گوید به حشر، ارمغان کو از برای روز نشر. جیتمانا و فراد بینوا، هم بدان سان که خلقناکم کذا. هین چی آورده دستاویز را، ارمغان روز رستاخیز را. یا امیدی بازگشتن تان نبود، وعده امروز باطل تان نمود. منکری مهمانیش را از خری، پس زی مطبخ خاک و خاکستر بری. ورنه منکر چونین دست تهی، بردری آن دوست چون پا می نهی. اندک صرفه بکن از خواب و خور، ارمغان بحر ملاقاتش ببر. شوق قلیل النوم میما یهجعون، باش در اسحار از یستغفرون. اندک جنبش بکن همچون جنین، تا ببخشندت حواس نوربین. و از جهان چون رحم بیرون روی، از زمین در عرصه واسع شوی. آنکه ارض الله واسع گفتند، عرصه دان انبیا را بس بلند. دل نگردد تنگ زان عرصه فراخ،
نخل تن آنجا نگردد خشک شاخ. حامل تو مر حواست را کنون، کند و مانده می شوی و سرنگون. چون که محمولی نه حامل وقتی خواب، ماندگی رفت و شدی بیرنج و تاب. چاشنی دان تو حال خواب را، پیش محمولی حال اولیا. اولیا اصحاب کهفند ای انود، در قیام و در تقلب هم رقود. می کشنشان به تکلف در فعال، به خبر ذات الیمین ذات الشمال. چیست آن ذات الیمین فعل حسن، چیست اون ذات الشمال اشغال تن. می رود این هر دو کار از انبیا، به خبر زین هر دو ایشان چون صدا. گر صدایت بشنواند خیر و شر، ذات او باشد ز هر دو به خبر. گفتن مهمان یوسف علیه السلام که آینه آوردمد که تا هر باره که در وی نگری روی خوبی خویش را ببینی، مرا یاد کنی. گفت یوسف هین بیاور ارمغان، او ز شرم این تقاضا زد فیغان. گفت من چند ارمغان جستم تو را، ارمغان در نظر نامد مرا. حبه را جانب کان چون برم، قطره را سوی عمان چون برم. زیره را من سوی کرمان آورم، گر به پیش تو دل و جان آورم. نیست تخم کندرین انبار نیست، غیر حسن تو که آن را یار نیست. لایق آن دیدم که من آینه، پیش تو آرم چون نور سینه. تا ببینی روی خوب خود در آن، ای تو چون خورشید شمع آسمان. آینه آوردمت ای روشنی، تا چو بینی روی خود یادم کنی. آینه بیرون کشید او از بغل، خوب را آینه باشد مشتغل. آینه هستی چی باشد؟ نیستی. نیستی بر گر تو ابله نیستی. هستی اندر نیستی بیتوان نمود، مالداران بر فقیر آرند جود. آینه صافی نان خود گرسنه است، سوخته هم آینه آتش زن است. نیستی و نقص هر جایی که خواست، آینه خوبی جمله پیشه هاست. چون که جامه چست و دوزیده بود، مظهر فرهنگ درزی چون شود. ناتراشیده همی باید جزو، تا درفگر اصل سازد یا فرو. خواجه اشکسته بند آنجا رود، کاندر آنجا پای اشکسته بود. کی شود چون نیست رنجوری نزار، آن جمال صنعت طیب آشکار. خاری و دونی مسها بر ملا، گر نباشد کی نماید کیمیا. نقص ها آینه وصف کمال، وان حقارت آینه عز و جلال. زان که زید را زید کند پیدا یقین، زان که با سرکه پدید است انگبین. هر کی نقص خویش را دید و شناخت، اندر استکمال خود ده حسب تاخت. زان نمی پرد به سوی ذوالجلال، کو گمان می برد خود را کمال. علت بدتر ز پندار کمال، نیست اندر جانت مغرور زال. از دل و از دیدت بس خون رود، تا ز تو این موجبی بیرون رود. علت ابلیس انا خیری بوده است، وین مرض در نفس هر مخلوق هست. گرچه خود را بس شکسته بیند و
آبی صاف بین و سرگین زیر جو. چون بشوراند تو را در امتحان، آب سرگین رنگ گردد در زمان. در تگی جو هست سرگین ای فتا، گرچه جو صافی نماید مرد تو را. هست پیری راهدانی پرفتن، باغهای نفسی کل را جوی کن. جوی خود را کی تواند پاک کرد، نافع از علم خدا شد علم مرد. کی تراشد تیغ دسته خیش را، کی تراشد تیغ دسته خیش را. رو به جراح سپار این ریش را. بر سری هر ریش جمع آمد مگس، تا نبیند قبح ریش خیش کس. آن مگس اندیشه ها وان مال تو، ریش تو آن ظلمت احوال تو. در نهد مرهم بر آن ریشی تو پیر، آن زمان ساکن شود درد و نفیر. تا که پین دارد که صحت یافت است، پرتوی مرهم بر آنجا تافت است. هین ز مرهم سرمکش ای پشت ریش، وان ز پرتو دان مدان از اصل خیش. مرتد شدن کاتب وحی به سبب آنکه پرتوی وحی بر او زد، آن آیت را پیش از پیغمبر صلی الله علیه و سلم بخواند. گفت پس من هم محل وحیم. پیش از عثمان یکی نساخ بود، کو به نسخی وحی جیده می نمود. چون نبی از نحی فرمودی سبق، او همان را وانبشتی بر ورق. پرتوی آن وحی بر وی تافتی، او درون خیش حکمت یافتی. عین آن حکمت بفرمودی رسول، زین قدر گمراه شد آن بوالفضول. کانچه میگوید رسول مستنیر، مرمرا هست آن حقیقت در ضمیر. پرتوی اندیشه اش زد بر رسول، قهر حق آورد بر جانش نزول. هم ز نساخه برآمد هم ز دین، شد عدوی مصطفی و دین بکین. مصطفی فرمود که گبر عنود، چون سیاه گشتی اگر نور از تو بود. گر تو ینبوع الهی بودهی، این چونین آبی سیاه نگشودیه. تا که ناموسش به پیش این و آن، نشکند بربست این او را دهان. اندران می سوختش هم زین سبب، توبه کردن می نیاریست این عجب. آه می کرد و نبودش آه سود، چون در آمد تیغ و سر را در ربود. کرده حق ناموس را 100 من حدید، ای بسا بسته به بندی ناپدید. کبر و کفر آن سان ببست آن راه را، که نیارد کرد ظاهر آه را. گفت اغلالا فهم به مقمحون، نیست آن اغلال بر ما از برون. خلفهم صدا فاغشیناهم، می نبیند بند را پیش و پسو. رنگ صحرا دارد آن سد که خواست، اون نمی داند که آن سد قضاست. شاهدی تو سد روی شاهد است، مرشدی تو سد گفت مرشد است. ای بسا کفار را سودای دین،
بندشان ناموس و کبر و آن و این، بند پنهان لیک از آهن بتر، بند آهن را کند پارد تبر، بند آهن را توان کردن جدا، بند غیب را نداند کس دوا. مرد را زنبور اگر نیش زند، طبع او آن لحظه با دفع تند. زخم نیش اما چو از هستی توست، غم قوی باشد نگردد درد سوست. شرح این از سینه بیرون می جهد، لیک می ترسم که نومیدی دهد. نه مشو نومید خود را شاد کن، پیش آن فریاد رس فریاد کن. که محبی عوف از ما عوف کن، ای طبیبی رنج ناسوری کهون. عکس حکمت آن شقی را یاوه کرد، خود مبین تا بر نیارد از تو گرد. ای برادر بر تو حکمت جاری است، آن ز ابدال است و بر تو آری است. گرچه در خود خانه نور یافته است، آن ز همسایه منور تافته است. شکر کن غره مشو بینی مکن، گوش دار و هیچ خودبینی مکن. صد دریغ و درد کین آریتی، امتان را دور کرد از امتی. من غلام آن که او در هر رباط، خیش را واصل نداند بر سیمات. بس رباطی که بباید ترک کرد، تا به مسکن در رسد یک روز مرد. گرچه آهن سرخ شد او سرخ نیست، پرتوی آریتی آتش زن است. گر شود پر نور روزن یا سرا، تو مدان روشن مگر خورشید را. هر در و دیوار گوید روشنم، پرتوی غیر ندارم این منم. پس بگوید آفتاب ای نارشید، چون که من غارب شوم آید پدید. سبزه ها گویند ما سبز از خودیم، شاد و خندانیم و بس زیبا خدیم. فصل تابستان بگوید ای امم، خیش را بینید چون من بگذرم. تن همی نازد به خوبی و جمال، روح پنهان کرده فر و پر و بال. گویدش ای مزبلت تو کیستی، یک دو روز از پرتوی من زیستی. غنج و نازت می نگنجد در جهان، باش تا که من شوم از تو جهان. گورمدارانت تو را گوره کنند، طعمه ماران و مارانت کنند. بینی از گندی تو گیرد آن کسی، کو به پیش تو همه مردی بسه. پرتوی روح است نطق و چشم و گوش، پرتوی آتش بود در آب جوش. آنچنان که پرتوی جان بر تن است، پرتوی ابدال بر جان من است. جان جان چون واکشد پا را ز جان، جان چنان گردد که بی جان تن بدان. سر از آن رو می نهم من بر زمین، تا گواه من بود در روز دین. یوم دین که زلزلت زلزالها، این زمین باشد گواه حالها. کو تحدث جهرتا اخبارها، در سخن آید زمین و خارها. فلسفی منکر شود در فکر و زن، گو برو سر را بر آن دیوار زن. نطق آب و نطق خاک و نطق گل، هست محسوسی حواس اهل دل. فلسفی که منکری حنانه است، از حواس اولیا بیگانه است. گوید او که پرتوی سودای خلق، بس خیالات آورد در راه خلق. بلکه عکس آن فساد و کفر او، این خیال منکر را زد بر او. فلسفی مردیو را منکر شود، در همان دم سخره دیو بود. گر ندیدی دیو را خود را ببین، بی جنون نبود کبودی بر جبین. هر کی را در دل شک و پیچانی است، در جهان او فلسفی پنهانی است. می نماید اعتقاد و گاه گاه، آن رگی فلسف کند رویش سیاه. الحذر ای مؤمنان کان در شماست، در شما بس عالمی بی منتهاست. جمله 72 ملت در تو است، وه که روز آن برآرد از تو دست. هر که او را برگ آن ایمان بود، همچو برگ از بیم آن لرزان بود.
بر بلیس و دیو زان خندیده ای که تو خود را نیک مردم دیده ای. چون کند جان واژگونه پوستین، چند واویلا برآید ز اهل دین. بر دکان هر زرنما خندان شده است، زانکه سنگ امتحان پنهان شده است. پرده ای ستار از ما بر مگیر، باش اندر امتحان ما را مجیر. قلب پهلو میزند با زر به شب، انتظار روز می‌دارد ذهب. با زبان حال زر گوید که باش، ای مزور تا برآید روز فاش. 100,000 سال ابلیس لعین، بود ز ابدال و امیر المؤمنین. پنجه زد با آدم از نازی که داشت، گشت رسوا همچو سرگین وقتی چاشت. دعا کردن بلعم باعور که موسی و قومش را از این شهر که حصار داده اند به مراد بازگرداند و مستجاب شدن دعای او. بلعم باعور را خلق جهان، سغبه شد مانند عیسی زمان. سجده ناوردند کس را دون او، صیحتی رنجور بود افسون او. پنجه زد با موسی از کبر و کمال، آنچنان شد که شنیدستی تو حال. 100,000 ابلیس و بلعم در جهان، همچنین بوده است پیدا و نهان. این دو را مشهور گردانید اله، تا که باشد این دو بر باقی گواه. این دو دوست آویخت از داری بلند، ورنه اندر قهر بس دزدان بودند. این دو را پرچم به سوی شهر برد، کشتگانی قهر را نتوان شمرد. نازنینی تو ولی در حد خویش، الله الله پامنه